خب السلام علیکم دوستان محترم. درباره فضیلت اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم یک چیزی میگفتید. اکنون برادر عزیز، اصحاب بزرگوار اونها شخصیت هایی هستند که یعنی قرآن اونها را وصف کرده است. اونها شخصیت هایی هستند که در جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم به مالش و به جانش و به تمامی هستیش و خدمت کردند. برای وصف اصحاب پیغمبر زبان های ما خیلی یعنی ناقص کوتاه است، چون که اونها شخصیت هایی بودند که پروردگار خبر رازیگی خود را از اونها داد که من از یعنی این شخصیت هایی که همراهی پیغمبر بزرگوار هستند از اینها یعنی من راضی گردید. در سوره توبه آیت 100 الله بزرگوار می فرمایند که استعیذ بالله والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعهم باحسان رضی الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظیم. الله بزرگوار یعنی اصحابی که ابتدا به جناب پیغمبر یکمین ایمان آورده بودند و از مهاجرها و انصار، مهاجر شخصیتی گفته میشه که از اهل مکه بودند، همراهی جناب پیغمبر هجرت کرده به مدینه را رفتند. انصار شخصیت هایی که در مدینه منوره ایمان آورده بودند، اهل مدینه بودند. بعضی از اونها جناب پیغمبر را نادیده ایمان آورده بودند و انسان هایی که با از این یعنی اصحاب بزرگوار متابعتی پیروی کردند. الله بزرگوار میگه من از این جمله مردم راضی گردیده است، یعنی رضای من از خود کردند. رضای پروردگار از همه درجه بالاترین برای انسانیت است. از هر انسانی که الله راضی گردید و دنیا و آخرت آباد کرده و خوشبختی دنیا و آخرت شده است. و پروردگار وعده کرده است که برای این جمله مردم، یعنی برای اصحاب بزرگوار، برای تابعین و تبع تابعین، رب العالمین میفرمایند که برای اینها من بوستانسراها در جنت جاهای برای اینها آماده کردم که در نزد درختهای یعنی قصرهای اینها در نزد درختاش و جویبارهای روان است که اینها همیشگی در عیش عشرت جنت هستند. یعنی پروردگار براشون بشارتی به جنت داد که برای اینها در جنت من جایهای مخصوص یعنی تیار کردم، آماده کردم که همیشگی در راحت هستند. این وعده پروردگار برای این اهل اصحاب خیلی یک وعده بزرگ است، یک یعنی مکافات و پاداشت بزرگی هست. این آیت دلالت میکنه که پروردگار خبری رازیگی خود را برای اهل اصحاب بیان کرد و خبری یعنی خوشبخت بودن، اهل جنت بودن و جایگاه بهترین جنت از خود کردن اهل اصحاب این آیت یعنی دلالت داره. و پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم هم در روایتی که حدیث بخاری است از حضرت عبدالله ابن مسعود میفرمایند که جناب پیغمبر گفتند که خیر الناس قرنی، تن بهترین مردم همون مردمی هستند که در دور من بودند، یعنی همراهی من بودند، اصحاب بزرگوار. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلون، بعد از اون انسان هایی که به اصحاب نزدیک بودن و بعد از اون انسانی که به شخصیت های را نزدیک بودن که اونها به اصحاب نزدیکن. یعنی این بشارت، این خبری خوش برای سه طایفه مردم است: صحابی پیغمبر، تابعین، تبع تابعین. صحابی شخصیتی را گفته میشه که جناب پیغمبر را دیدن ایمان آوردن. تابعین شخصیتی را گفته میشه که صحابه جناب پیغمبر را ندیدن، صحابه پیغمبر را دیدن ایمان آوردن. و تبع تابعین شخصیتی را گفته میشه که صحابه را ندیدن، تابعین ندیدن. یعنی که پیغمبر بزرگوار برای این سه جمله مردم بشارت دادن که اینها بهترین مردم هستند، یعنی اصحاب بزرگوار و تابعین و تبع تابعین بهترین مردم هستند. در روایت دیگر که اینم حدیث بخاری است از حضرت ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه، جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که لا تسبوا اصحابی، گفتن اصحاب من دشنام ندهه، یعنی در حق اصحاب من سخنهای قبیح و بد نگویه. فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفه. گفتن قسم به نام پروردگار اگر یک کدام شما به مانند یک کوه که کوه احد است طلا در راه خدا صدقه کنه، ثواب و درجه و مرتبه اهل اصحاب نمیابه. یعنی به اندازه کوه برینم اگر در راه خدا طلا صرف کنه و طلا صدقه کنه، درجه و ثواب اصحاب بزرگوار نمیابه. یعنی این بشارت برای چی هست؟ برای اهل اصحاب. حتی در روایت جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الله الله فی اصحابی،
گفتن از خدا بترسه، از خدا بترسه. در حق اصحاب من گفتن لا تتخذوهم غرضا بعدی، گفتن بعد از رفتن من نسبت به اصحاب من بدبینی نداشته باشه، اونها را بد نبینه. گفتن جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم فمن احبهم فبحب احبهم، گفتن هر انسانی که صحابه های من دوست می‌داره او از روی دوست داشتن من صحابه ها را دوست داشته است. و من ابغضهم فببغض ابغضهم، هر شخصیتی که اصحاب من بد دید جناب پیامبر از روی بد دیدن من اصحاب بد دیده است. خب و من آزاهم فقط آزان، گفتن هر انسانی که اصحاب من آزار داد او شخصیت من آزار داده است. و من آزانی فقط آز الله، هر انسانی که من آزار داد او شخصیت الله رب العالمین آزار داده. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن یعنی که در آخر گفتن هر انسانی که پروردگار آزار داد الله رب العالمین حتما او شخصیت عتاب میکنه، عذاب میکنه. یعنی برادران بزرگوار من، اصحاب بزرگوار شخصیت های بودن که از بحر جان خود گذشتن، یعنی برای خدمت دین خدا، برای نصرت دین خدا، برای دستگیری و یاردم کردن پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم از تمامی هستیشون گذشته بودن، جان و مال همشون فدا کردن. در اصل خانه و در، اهل و بیت، دارندگی همه را ترک کردن و همیشه در کنار جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفتن فدا که ابی و امی، میگفتن یا رسول الله پدر و مادر فدای شما باد، جان عزیز فدا، تمام دارندگی فدای شما باد. در اصل همه هستیشون فدا کردن. اهل اصحاب خیلی شخصیت های بزرگوار هستند. ما و شما باید که به تاریخ اصحاب بزرگوار آشنا باشیم. به چی خاطر؟ عبادت، بندگی را، خدمت کردن در دین و در راه خدا را ما از اونها می توانیم درس بگیریم. ما اگر حیات اونها را نگاه کنیم بعد از اون در تنبلی و سستی و بی‌غیرتی خود منتن میتیم که ما در اسلام یگان خدمتی نکردیم، یک نعمتی تیار گرفته و استفاده برده شدیم، یگان فایده مو در اسلام نرسیده است تا امروز. اونها برای اسلام جان دادن، مال دادن، تمامی هستیشون فدا کردن. اون غیرت اونها بود، همت اونها بود، محنت اونها بود، خدمت اونها بود که امروز الحمدلله ما مسجد آمده ایستادیم. ما امروز خدا را میشناسیم. ما امروز بندگی همش چی بود؟ جوانمردی و شخصیت ها بود. از بحر همه هستی گذشتن. به چی خاطر؟ به خاطر خدمت کردن، نصرت دادن دین خدا، خدمت کردن پیغمبر خدا. مال و جان دریغ نمیداشتن. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه را حضرت عمر حدیث روایت میکنه، میگه حضرت ابوبکر هر وقتی که یعنی در شریعت اسلام یعنی برای خدمت پیشروی دین یگان یعنی کمک یاردم در کار میشه، جناب پیامبر میگه از اهل اصحاب میپرسید. حضرت ابوبکر میگه همیشه و همه وقت یکم درجه بود، یکم جا بود. میگه یک بار من قصد کردم، گفتم همین دفعه من باید ابوبکر را بگذارم، نسبت به ابوبکر من پیش قدم باشم باید، یعنی همیشه یکم جا، یکم درجه ابوبکر است، برای چی من نباشم؟ میگه یک کدام غزوه بود، چی تشکیلاتی بود، جناب پیامبر اهل اصحاب جمع کرد، گفت اگه امروز ما یعنی احتیاج به یاردم شما داریم، کسی چی غیرت و همت داره همت چه پیش کنه، یعنی چی دارندگی داره برای نصرت دین خدا بیاره. حضرت عمر میگه گفتم انا می دفعه من باید ابوبکر را بگذارم. رفتم میگه در خانه چی دارندگی داشتم همه را جمع کردم، دو تقسیمی راست کردم، دو حصه کردم. یک حصهش میگه در خانه باقی گذاشتم، یک حصه دیگهش همراهیم گرفتم آوردم در نزد جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گذاشتم. جناب پیغمبر دیدن که این دفعه نسبت به دفعه های پیش زیادتر آوردم. بعد از اون میگه پرسیدم، گفتن ای عمر آیا برای اهل بیت یگان چیز باقی گذاشتی؟ بعد میگه گفتم نصفه یا رسول الله. گفتم یا رسول الله نصفش، همین نصفی دارندگی ما برای اهل بیتم باقی گذاشتم، نصفش آوردم. میگه همین لحظه بود که حضرت ابوبکر آمد، هر چیزی که در خانه‌اش داشته بود به یک جایگی جمع کرده آورده است، در نزد جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گذاشت. جناب پیغمبر گفت که ابوبکر آیا برای اهل بیت یگان چیز باقی گذاشتی؟ میگه حضرت ابوبکر یک جمله جواب گفت برای اهل بیتم خدا و پیغمبر را باقی گذاشتم. گفت یعنی دیگه چیزی نماند از زندگی، برای اهل بیتم گفت خدا و پیغمبر را باقی گذاشت. حضرت عمر میگه بعد از اون من گفتم که عمر تو در یگان حالت صورت ابوبکر گذشته نمیتوانی. این ابوبکر همیشه یکم درجه یکم جا بود، همیشه یکم جا، یعنی چنین غیرت داشتن، چنین همت داشتن، چنین جوانمردی داشتن که تمامی هستیشون در دین خدا، در راه خدا
در بنده های خدا، در پیغمبر بزرگوار جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم، پیغمبر خدا چیکار کردن؟ بخشیدن، صرف کردن. و همین خاطر باید که ما و شما این پیغمبر یعنی صحابه های بزرگوار را به خوبی بشناسیم. اهل سلف یعنی بزرگان پیش میگه تعریخ حیات صحابه ها را برای فرزنداشون درس میگفتن، چی نوعی که یک آیت یک سوره قرآن براشون درس میگفتن. یعنی که تاریخ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، جمع اصحاب تاریخش میگه بزرگای پیش به فرزنداش و تعلیم میدادن تا اینکه با بزرگاشون آشنا باشن. امروز از کجا فرزندای ما ابوبکر عمر را میشناسن؟ امروز کی میشناسن؟ اکتیارای ترک میشناسن، فوتبالیستا را میشناسن، بکسیارا را میشناسن، دیگر. اما بگوی ابوبکر که یا فرزندای پیغمبر چی نام دارن؟ متاسفانه خیلی سست قفا موندگی هستیم. خودمون هم قفا مونده، فرزندامون هم. به همین خاطر باید که ما و شما برادر عزیز بزرگوار من با این اصحاب بزرگوار آشنا باشیم، با تاریخ حیاتشون آشنا باشیم.